شجاعت هفتمین سبب برای انشراح صدره، برای آرامش دله. انسان بزدل همیشه پریشانه، انسان ترسو جبان خائنم در میاد. کسی که ترسوست یه روزی سر از مخبری در میاره، یه روزی مخبر میشه، یه روزی جاسوس میشه و خائن در میاد. همیشه پریشانه، آرام نداره، خواب نداره. ولی انسان شجاع، نه شجاعی که همینجوری شعار بده بی خود و بی جهت مردم رو بکوبه، مخالفو بکوبه که من شهامت دارم. نه، شجاعت میادین خاص خودش داره و روال خاص خودش داره و ضوابط خاص خودش داره. الشجاعه. شما تصور بکنید اگه علمای دین همه بزدل و ترسو بودن چی میشد؟ جامعه تباه میشد. در هر زمین و زمانی بیشترین زندانی ها متفکرین و دعات و دعوتگران و علما و شخصیت ها هستند. یکی از سلاطین فرانسه میگوید بعضی موقع رو تختم خوابیده بودم، دراز کشیده بودم، یک دفعه احساس میکردم که پایه های تخت داره میلرزه. یک دفعه مینشستم، فکر میکردم یک آزاداندیشی قلم به دست گرفته درباره آزادی داره مینویسه. پروین اعتصامی هم ابیاتی درباره اشک یتیم داره. میگه اون لؤلؤی که بر سینه پادشاهان ظالم هست اشک یتیمه. الشجاعه. خدا نصیب بکنه